رادیوی تاجیکستان تقدیم می‌دارد. من چی گویم وصف آن عالی جناب؟ نیست پیغمبر ولی دارد کتاب. مثنوی معنوی مولوی، هست قرآن در زبان پهلوی. مثنوی معنوی. مثنوی معنوی. محفل ادبی با افتخار 800 سالگی مولانا محمد جلال الدین بلخی. صدر محفل حاجی اسماعیل پیر محمد زاده. ما ز قرآن مغز را برداشتیم، خویش را با دیگران بگذاشتیم. یک دفتر مثنوی مثل یک حصه عمری که خدا به ما روزی دیده است به پایان می رسد. چه ولوله و شور در این دفتر نهان بود، به قدر وسعت آشکارش کردیم. یا حضرت مولانا، تو چه کسی ما حالا تو را نشناخته ایم؟ یا حضرت مولانا، ما خود را نشناخته ایم، تو را چگونه شناسیم؟ خدایا ما را شناخت خودی ده تا در گفته های عاشقان تو را بشناسیم. ای خدا، ما خود به گرد دامن مردی نمی رسیم، شاید که گرد دامن مردی به ما رسد. یا حضرت مولانا، تو مرد مردانه ای و شخصیتی هستی فرزانه. در خاتمه دفتر اول چی خوش فرموده ای مولانا؟ ای دریغا لقمه دو خورده شد، جوشش فکرت از آن افسرده شد. ما تهیه‌گران این برنامه تبرک گفتار 17 را نصفش را از آخر دفتر اول و نصف دیگرش را از اول دفتر دوم مرتب ساختیم. این هم به خاطر بود ما نخواستیم فاصله ایجاد شود. به قول عطار بزرگ، تو برای وصل کردن آمدی یا برای فصل کردن آمدی؟ مولانا در آغاز دفتر دوم عارفانه با تواضع می گوید: مدت این مثنوی تأخیر شد، مهلت بایست تا خون شیر شد. اکنون به چند ترس و هراس کاغذ اولی دفتر دوم را ورق می زنیم و می گوییم: یا حضرت مولانا. پیش از افتتاح دفتر دوم خوشبختانه شاعر شناخته تاجیک نظام قاسم که در خوانش‌های مثنوی معنوی اشتراک دارند، آغاز دفتر دوم را به خواندن اخلاصنامه ایشان در حق مولوی بلخ در قرائت خودشان سر می‌کنیم. سامعان گرانقدر، اکنون می‌پردازیم به خواندن ادامه مثنوی معنوی. راویان بنده ماه سفر عبدالله، نظام قاسم، شرافت عبدالنظر و خیرالله ابراهیم. بازگشتم به حکایت علی کرم الله وجهه و مسامحت کردن او با خونی خویش. باز رو سوی علی و خونیش، وان کرم با خونی و افزونیش. گفت دشمن را همی بینم به چشم، روز و شب بر وی ندارم هیچ خشم. زانکه مرگم همچو من خوش آمده است، مرگ من در بس چنگ اندر زده است. مرگ بی مرگی بود ما را حلال،
برگی بی برگی بود ما را نوال. ظاهرش مرگ و بباطن زندگی، ظاهرش ابتر نهان پایندگی. در رحم زادن جنین را رفتن است، در جهان او را زنو بشکفتن است. چون مرا سوی اجل عشق و هواست، نهی لا تلقوا بایدیکم مراست. زانکه نهی از دانه شیرین بود، تلخ را خود نهی حاجت کی شود. دانه کش تلخ باشد مغز و پوست، تلخی و مکروهیش خود نهی اوست. دانه مردن مرا شیرین شده است، بل هم احیاء پی من آمده است. اقتلونی یا ثقات لائما، ان فی قتل حیات دائما. ان فی موت حیاتی یا فتا، کم افارق موتنی حتی متا. فرقتی لو لم تکن فی ذالکن، لم یقل انا الیه راجعون. راجعون باشد که باز آید بشر، سوی وحدت آید از تفریق قهر. افتادن رکابدار هر بار پیش امیرالمؤمنین علی کرم الله وجهه که ای امیرالمؤمنین مرا بکش و از این قضا برهان. باز آمد که علی زودم بکش، تا نبینم آن دم و وقتی تروش. من حلالت میکنم خونم بریز، تا نبیند چشم من آن رستخیز. گفتم ار هر ذره خون شود، خنجرم در کف به قصدی تو رود. یک سری مو از تو نتواند برید، چون قلم بر تو چنان خطی کشید. لیک بیغم شو شفیعی تو منم، خواجه روحم نه مملوکی تنم. پیش من این تن ندارد قیمت، بی تنی خویشم فتی ابن الفتی. خنجر و شمشیر شد ریحان من، مرگ من شد بزم و نرگسدان من. آنکه او تن را بدین سان پی کند، حرص میری و خلافت کی کند. زان بظاهر کوشد اندر جاه و حکم، تا امیران را نماید راه و حکم. تا امیر را دهد جان دیگر، تا دهد نخل خلافت را ثمر. بیان آنکه فتح طلبیدن مصطفی صلی الله علیه و سلم مکه را و غیر مکه را جهت دوستی و ملک دنیا نبود، چون فرموده است الدنیا جیفتون، بلکه به امر بود. جهد پیغمبر به فتح مکه هم کی بود در حب دنیا متهم. آنکه او از مخزن هفت آسمان، چشم و دل بربست روز امتحان. از پی نظاره او حور و جان، پر شده آفاق هر هفت آسمان. خویشتن آراسته از بهر او، خود ورا پروای غیر دوست کو. آنچنان پر گشته از اجلال حق، که در او هم ره نیابد آل حق. لا یصح فینا نبی مرسل، و الملک و الروح ایضا ثاقل. گفت ما زاغیم همچون زاغ نه، مست صباغیم مست باغ نه.
چون که مخزنهای افلاک و عقول چون خس آمد بری چشمی رسول. پس چی باشد مکه و شام و عراق که نماید او نبرد و اشتیاق. آن گمان بر وی ضمیری بد کند کو قیاس از جهل و حرص خود کند. آبگینه زرد چون سازی نقاب زرد بینی جمله نوری آفتاب. بیشکنان شیشه کبود و زرد را تا شناسی گرد را و سرد را. گرد فاریس گرد سرد افراشته گرد را تو مرد حق پنداشته. گرد دید ابلیس و گفت این فرع تین چون فزاید بر منی آتش جبین. تا تو می بینی عزیزان را بشر دان که میراث بلیس است آن نظر. گر نه فرزند بلیسی ای انید پس به تو میراث آن سگ چون رسید. من نیم سگ شیر حقم حق پرست. شیر حق آن است که صورت برست. شیر دنیا جوید اشکار و برگ شیر مولا جوید آزادی و مرگ. چون که اندر مرگ بیند صد وجود همچو پروانه بسوزاند وجود. شد هوای مرگ توقی صادقان که جهودان را بدیندم امتحان. در نبی فرمود که قومی یهود صادقان را مرگ باشد گنج و سود. همچنان که آرزوی سود هست آرزوی مرگ بردن زان به هست. ای جهودان بهر ناموس کسان بگذرانید این تمنا بر زبان. یک جهود این قدر زهره نداشت چون محمد این علم را برفراشت. گفت اگر رانید این را بر زبان یک یهودی خود نماند در جهان. پس یهودان مال بردند و خراج که مکن رسوا تو ما را ای سراج. این سخن را نیست پایان پدید دست با من ده چو چشم دوست دید. گفتن امیرالمومنین علی کرم الله وجهه با قرین خود که چون خودو انداختی در روی من نفس من جنبید و اخلاص عمل نماند. مانع کشتن تو آن شد. گفت امیرالمومنین با آن جوان که به هنگام نبرد ای پهلوان چون خودو انداختی در روی من نفس جنبید و تبه شد خوی من. نیم بحری حق شد و نیم هوا شرکت اندر کار حق نبود روا. تو نگاریده کف مولیستی آن حق کرده من نیستی. نقش حق را هم به امر حق شکن بر زجاجه دوست سنگ دوست زن. گبر این بشنید و نور شد پدید در دل او تا که زنار برید. گفت من تخم جفا می کاشتم من تو را نوع دیگر پنداشتم. تو ترازوی احد خوب بوده ای بل زبانه هر ترازو بوده ای. تو تبار و اصل و خیشم بوده ای تو فروغ شمع کیشم بوده ای. من غلام آن چراغ چشم جو که چراغت روشنی پذرفت از او. من غلام موج آن دریای نور که چونین گوهر برآرد در ظهور. عرضه کن بر من شهادت را که من تو را دیدم سرافرازی زمن. قرب 50 کس ز خویش و قوم او عاشقانه سوی دین کردند رو. او به تیغ حلم چندین حلق را واخرید از تیغ و چندین خلق را. تیغ حلم از تیغ آهن تیزتر بل ز 100 لشکر ظفر انگیزتر. ای دریغا لقمه دو خورده شد جوشش فکرت از آن افسرده شد. گندم خورشید آدم را کسوف
چون زنب شعشای بدری را خسوف. این لطفی دل که از یک مشتگیل، ماه او چون می شود پروین گسیل. نام چو معنی بود خوردش سود بود، چون که صورت گشت انگیزد جهود. همچو خاری سبز کشتور می خورد، زان خوریش صد نفع و لذت می برد. چون که آن سبزیش رفت و خشک گشت، چون همان را می خورد اشتر زیدشت. می دراند کام و لنجش ای دریغ، کان چنان وردی مربی گشت تیغ. نان چو معنی بود آن خار سبز، چون که صورت شد کنون خشک است و قبض. تو بدان عادت که آن را پیش از این خورده بودی ای وجودی نازنین. بر همان بو میخوری این خشک را، بعد از آن کامیخت معنی با سرا. گشت خاکامیز و خشک و گوشت بور، زان گیاه اکنون بپرهیز ای شتور. سخت خاکالود می آید سخن، آب تیره شد سری چه بند کن. تا خدایش باز صاف و خوش کند، او که تیره کرد هم صافش کند. صبر آرد آرزو را نیشتاب، صبر کن والله اعلم بالصواب. مقدمه دفتر دوم. بیان بعضی از حکمت تأخیر این مجلد دوم، که اگر جمله حکمت الهی بنده را معلوم شود، در فواید آن کار بنده از آن کار فرو ماند و حکمت بی پایان حق ادراک او را ویران کند، با آن کار نپردازد. پس حق تعالی شمه از آن حکمت بی پایان مهار بینی او سازد و او را بدان کار کشد، که اگر او را از آن فایده هیچ خبر نکند، هیچ نجنبد، زیرا جنباننده از بهرهای آدمیان است که از بهر این مصلحت کنم، و اگر حکمت آن بر وی فرو ریزد هم نتواند جنبیدن. چنانکه اگر در بینی شتر مهار نبود نرود، و اگر مهار سخت بزرگ بود هم فرو خسبد. و این من شیء الا عندنا خزائنه و ما ننزله الا بقدر معلوم. خاک به آب کلوخ نشود و چون آب بسیار بود هم کلوخ نشود. و السماء رفعها و وضع المیزان، به میزان دهد هر چیزی را نه بی حساب و بی میزان، الا کسانی را که از عالم خلق مبدل شده اند و یرزق من یشاء بغیر حساب گشته اند. و من لم یذق لم یدری. پرسید یکی که عاشقی چیست؟ گفتم که چما شوی بدانی. عشق محبت بی حساب است. جهت آن گفتند که صفت حق است به حقیقت و نسبت او به بنده مجاز است. یحبهم تمام است، یحبونه کدام است. آتش به جان و دل زدی یا پیر یا مولای بلخ. بردی ز من رسمی ددی یا پیر یا مولای بلخ. کردی مرا با من قرین دل آفرینی آفرین. ای دلترین ای جانترین یا پیر یا مولای بلخ. چشمم به سویت روزن است، قلبم ز نورت روشن است. جانم کجا بندی تن است یا پیر یا مولای بلخ. مستی میستان تویم برگی نیستان تویم. یک ناله جان تویم
یا پیر یا مولای بلخ. با نور تو روشن شدم، با بوی تو گلشن شدم. از تن گذشتم من شدم، یا پیر یا مولای بلخ. تا چون نیستان رستم، از این دیستان رستم. دل بر میستان بستم، یا پیر یا مولای بلخ. با صوت نی برخاستم، دیدم که هر جا جاستم. رستم که کردی راستم، یا پیر یا مولای بلخ. گر غوره یا سلخی تویم، شیرین و یا تلخی تویم. از روم یا بلخی تویم، یا پیر یا مولای بلخ. شمسی جهان دیگری، روحی روان دیگری. بر جسم جان دیگری، یا پیر یا مولای بلخ. ای رود ای امواج من، ای اوج ای معراج من. ای تاجیکی با تاج من، یا پیر یا مولای بلخ. ای آفتابی شرق من، در غرب شهرت غرق من. از توست روشن فرق من، یا پیر یا مولای بلخ. از تو سرابم آب شد، آلوده جانم ناب شد. پرتاب من پرتاب شد، یا پیر یا مولای بلخ. ای بزم دل ای سور دل، منصور دل منظور دل. ای نوری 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 دل، یا پیر یا مولای بلخ. ای زنده دار پهلوی، آینده دار معنوی. شد کهنه دنیا تو نوی، یا پیر یا مولای بلخ. ای مرز من ای بوم من، مفهوم من موهوم من. ای بلخ من ای روم من، یا پیر یا مولای بلخ. مدت این مثنوی تأخیر شد، مهلت بایست تا خون شیر شد. تا نزاید بخت تو فرزند نو، خون نگردد شیر شیرین خوش و نو. چون ضیاء الحق حسام الدین اینان، باز گردانید ز اوج آسمان. چون به معراج حقایق رفته بود، بی بهارش غنچه ها ناکفته بود. چون ز دریا سوی ساحل بازگشت، چنگ شعر مثنوی با ساز گشت. مثنوی که صیقل ارواح بود، بازگشتش روز استفتاح بود. مطلع تاریخ این سودا و سود، سال اندر 662 بود. بلبل زینجا برفت و بازگشت، بهر صید این معانی بازگشت. سایدی شه مسکنی این باز باد، تا ابد بر خلق این در باز باد. آفتی این در هوا و وحشت است، ورنه آنجا شربت اندر شربت است. این دهان بربند تا بینی عیان، چشم بند آن جهان حلق و دهان. ای دهان تو خود دهانه دوزخی، وی جهان تو بر مثال برزخی. نور باقی پهلوی دنیای دون، شیر صافی پهلوی جوهای خون. چون درو گام زنی به احتیاط، شیر تو خون می شود از اختلاط. یک قدم زد آدم اندر ذوق نفس، شد فراق صدر جنت طوق نفس. همچو دیو از وی فرشته می گریخت، بهر نان چند آبی چشم ریخت. گرچه یک مو بود گناه کو جسته بود، لیک آن مو در دو دیده رسته بود. بود آدم دیده نور قدیم، موی در دیده بود کوه عظیم. گر در آن آدم بکردی مشورت، در پشیمانی نگفتی معذرت. زانکه با عقل چو عقل جفت شد، مانعی بدفعلی و بدگفت شد. نفس با نفس دیگر چون یار شد،
عقل جزوی عاطل و بیکار شد. چون زی تنهایی تو نومیدی شوی، زیر سایه یار خورشیدی شوی. رو بجو یاری خدایی را تو زود، چون چنان کردی خدا یاری تو بود. آنکه در خلوت نظر بردوخته است، آخر آن را هم زیار آموخته است. خلوت از اغیار باید نه زیار، پوستین بهر دی آمد نه بهار. عقل با عقل دیگر دوتا شود، نور افزون گشت و ره پیدا شود. نفس با نفس دیگر خندان شود، ظلمت افزون گشت و ره پنهان شود. یار چشمی توست ای مردی شکار، از خس و خاشاک او را پاک دار. این بجاروبی زبان گرد مکن، چشم را از خس رها ورد مکن. چونکه مومن آینه مومن بود، روی او زالودگی ایمن بود. یار آینه است جان را در حزن، در رخ آینه ای جان دم مزن. تا نپوشد روی خود را در دمت، دم فرو خوردم بباید هر دمت. کمزی خاکی چونکه خاک یار یافت، از بهار 100,000 انوار یافت. آن درخت کو شود با یار جفت، از هوای خوش زی سر تا پا شکفت. در خزان چون دید او یاری خلاف، در کشید او رو و سر زیر لحاف. گفت یاری بد بلا آشفتن است، چون که او آمد طریقم خفتن است. پس بخسبم باشم از اصحاب کهف، بهزی دقیانوس آن محبوس لهف. یغزشان مصروف دقیانوس بود، خوابشان سرمایه ناموس بود. خواب بیداریست چون با دانش است، وای بیداری که با نادان نشست. چون که زاغان خیمه بر بهمن زدند، بلبلان پنهان شدند و تن زدند. زان که بی گلزار بلبل خاموش است، غیبت خورشید بیداری کش است. آفتابا ترک این گلشن کنی، تا که تحت الارض را روشن کنی. آفتابی معرفت را نقل نیست، مشرق او غیر جان و عقل نیست. خاصه خورشید کمال کانسر است، روز و شب کردار او روشنگری است. مطلع شمس آیگر اسکندری، بعد از آن هر جا روی نیکوفری. بعد از آن هر جا روی مشرق شود، شرق ها بر مغربت عاشق شود. حس خفاشد سوی مغرب دوان، حس درپاشد سوی مشرق روان. راه حس راه خران است ای سوار، ای خران را تو مزاحم شرم دار. 5 حصه هست جز این 5 حس، آنچو زر سرخ و این حس ها چو میس. اندران بازار که اهل محشرند، حس میس را چون حس زر کی خرند. حس ابدان قوت ظلمت می خورد، حس جان از آفتاب می چرد. ای بی برده رخت حس ها سوی غیب، دست چون موسی برون آورزی جیب. ای صفاتت آفتابی معرفت، و آفتابی چرخ بنده یک صفت. گاه خورشیدی و گه دریا شوی، گاه کوه و قاف و گاه عنقا شوی. تو نه این باشی نه آن در ذات خویش، ای فزون از وهم ها و از بیش بیش. روح با علم است و با عقل است یار، روح را با تازه و ترکی چی کار؟ از تو ای بی نقش با چندین صور، هم مشبه هم موحد خیره سر. گه مشبه را موحد می کند، گه موحد را صور ره می زند. گه تو را گوید ز مستی بوالحسن، یا صغیر سین یارد بوالبدن. گاه نقش خویش ویران می کند، آن پی تنزیه جانان می کند. چشم حس را هست مذهب اعتزال،
دیده عقل است سنی در وصال. سخره حسن اهل اعتزال، خویش را سنی نمایند از زلال. هر که در حس ماند او معتزلی است، گرچه گوید سنیم از جاهلی است. هر که بیرون شد ز حس سنی وی است، اهل بینیش چشم عقل خوشپی است. گر بدیدی حس حیوان شاه را، پس بدیدی گاو و خر الله را. گر نبودی حس دیگر مر تو را، جز حس حیوان ز بیرون هوا. پس بنی آدم مکرم کی بودی، کی به حس مشترک محرم شدی. نامصور یا مصور گفتند، باطل آمد بیز صورت رستند. نامصور یا مصور پیش اوست، که همه مغز است و بیرون شد ز پوست. گر تو کوری نیست بر اعمی حرج، ور نرو کز صبر و مفتاح الفرج. پرده های دیده را داروی صبر، هم بسوزد هم بسازد شرح صدر. آینه دل چون شود صافی و پاک، نقش ها بینی برون از آب و خاک. هم بو بینی نقش و هم نقاش را، فرش دولت را و هم فراش را. چون خلیل آمد خیال یار من، صورتش بود معنی او بود شکن. شکر یزدان را که چون او شد پدید، در خیالش جان خیال خود بدید. خاک درگاهت دلم را می فریفت، خاک بر وی کوز خاکت می شکفت. گفتم ار خوبم پذیرم این ازو، ورنه خود خندید بر من زیشت رو. چاره آن باشد که خود را بینگرم، ورنه او خندد مرا من کی خرم. او جمیل است و محب للجمال، کی جوانی نو گزیند پیرزال. خوب خوبی را کند جذب این بدان، طیبات و طیبین بر وی بخوان. در جهان هر چیز چیز جذب کرد، گرم گرمی را کشید و سرد سرد. قسم باطل باطلان را می کشند، باقیان از باقیان هم سرخوشند. ناریان مر ناریان را جاذبند، نوریان مر نوریان را طالبند. چشم چون بستی تو را جان کندنیست، چشم را از نوری روزن صبر نیست. چشم چون بستی تو را تاسه گرفت، نوری چشم از نوری روزن کی شکفت. تاسه ای تو جذب نوری چشم بود، تا بپیوندد به نوری روز زود. چشم باز ار تاسه گیرد مر تو را، دان که چشم و دل ببستی برگشا. آن تقاضای دو چشم دل شناس، کو همه جوید ضیای بی قیاس. چون فراق آن دو نوری بی ثبات، تاسه آوردد گشادی چشمهات. پس فراق آن دو نوری پایدار، تاسه می آرد مران را پاس دار. او چو می خواند مرا من بینگرم، لایقی جذبم و یا بد پیکرم. گر لطیف زیشت را در پی کند، تسخر باشد که او با وی کند. کی ببینم روی خود را ای عجب، تا چی رنگم همچو روزم یا چو شب. نقش جانی خویش می جستم بسی، هیچ می ننمود نقشم از کسی. گفتم آخر آینه از بهر چیست، تا بداند هر کسی کو چیست و کیست. آینه آهن برای پوست هاست، آینه سیمای جان سنگی بهاست. آینه جان نیست الا روی یار،
روی آن یاری که باشد زان دیار. گفتم ای دل آینه کلی بیجو، رو به دریا کار برناید بجو. زین طلب بنده به کوی تو رسید، درد مریم را به خرمابون کشید. دیده ای تو چون دلم را دیده شد، شد دلی نادیده غرق دیده شد. آینه کلی تو را دیدم ابد، دیدم اندر چشم تو من نقش خود. گفتم آخر خویش را من یافتم، در دو چشمش راهی روشن یافتم. گفت وهمم کان خیالی توست هان، ذات خود را از خیال خود بدان. نقش من از چشم تو آواز داد، که منم تو منی در اتحاد. کاندر این چشم منیری بی زوال، از حقایق راه کی یابد خیال. در دو چشم غیر من تو نقش خود، گر ببینی آن خیال دان و رد. زان که سرمه نیستی در می کشد، باده از تصویر شیطان می چشد. چشمشان خانه خیال است و عدم، نیست ها را هست بیند لاجرم. چشم من چون سرمه دید از ذوالجلال، خانه هستی است نه خانه خیال. تا یک مو باشد از تو پیش چشم، در خیالت گوهر باشد چو یشم. یشم را آنگه شناسی از گوهر، کز خیال خود کنی کلی عبر. یک حکایت بشنوی گوهر شناس، تا بدانی تو عیان را از قیاس. هلال پنداشتن آن شخص خیال را در عهد عمر رضی الله عنه. ماه روزه گشت در عهد عمر، بر سر کوه دویدند آن نفر. تا هلال روزه را گیرند و فال، آن یکی گفت ای عمر اینک هلال. چون عمر بر آسمان مه را ندید، گفت کین مه از خیال تو دمید. ورنه من بیناترم افلاک را، چون نمی بینم هلال پاک را. گفت تر کن دست بر ابرو بمال، آنگهان تو در نگر سوی هلال. چون که او تر کرد ابرو مه ندید، گفت ای شه نیست مه شد ناپدید. گفت آره موی ابرو شد کمان، سوی تو افگند تیر از گمان. چون یکی مو کش شد او را راه زد، تا به دعوا لاف دید ماه زد. موی کج چون پرده گردون بود، چون همه اجزاد کج شد چون بود. راست کن اجزاد را از راستان، سر مکش ای راست روزان آستان. هم ترازو را ترازو راست کرد، هم ترازو را ترازو کاست کرد. هر کی با ناراستان همسنگ شد، در کمی افتاد و عقلش دنگ شد. رو اشداء علی الکفار باش، خاک بر دلداری اغیار باش. بر سری اغیار چون شمشیر باش، هین مکن روباه بازی شیر باش. تازه غیرت از تو یاران نسگلند، زان که آن خاران عدوی این گلند. آتشان در زن به گرگان چون سپند، زان که آن گرگان عدوی یوسفند. جان بابا گویدد ابلیس هین، تا بدم بیفره بدد دیوی لعین. این چونین تلبیس بابا باد کرد، آدمی را آن سیه رخ مات کرد.
بر سری شطرنج چست است این غراب، تو مبین بازی به چشمی نیم خواب. زان که فرزین بنده ها داند بسه، چون بگیرد در گلویت چون خسه. در گلو ماند خسی او سالها، چیست این خس مهر جاه و مالها. مال خس باشد چو هست ای بی ثبات، در گلویت مانع آب حیات. گر برد مالت عدو پرفن، رهزن را برده باشد رهزن. دزدیدن مارگیر مار را از مارگیری دیگر. دزدک از مارگیر مار برد، زبلهی آن را غنیمت می شمرد. وارهید آن مارگیر از زخم مار، مار کشت آن دزدی او را زار زار. مارگیرش دید پس بشناختش، گفت از جان مار من پرداختش. در دعا می خواستی جانم از او، کز بیابم مار بیستانم از او. شکر حق را کان دعا مردود شد، من زیان پنداشتم آن سود شد. بس دعاها کان زیان است و هلاک، و از کرم می نشنود یزدان پاک. شما محفل ادبی را با افتخار 800 سالگی مولانا محمد جلال الدین بلخی شنیدید. تهیه‌گر خیرالله ابراهیم، یاوری تهیه‌گر ایرج میرزا علی، منظم آواز برنای نظام، محرر عبدالقادر عبدالقهار. خانه آباد باشید.